बल्कि मां बइजाजत नौ मुंतखब रुकन सूबाई असेंबली व चेयरमैन अब्दुल खालिक हजारा व रकम रकम दईम रोजना इज्तिमा दईम रोजना एहतजाजी जलसा की दई तादाद दोस्ता कौमा खारा दोस्ताई की از بیرون از هزارتاون دیده مشاز پشتونباغ خروٹاباد کلی کیازه بروری کیرانی کلی خلی و میرقم سردار کاریز و پورا جمله دوستایی کی از مختلف حصای پی بی 40 دیم روزنه احتجاجی جلسه جمع شدن و اجازه تمام شد. دوستا یک کمین بیدیم اینجی وایس است؟ یک بسیار مختصر گذشته یک ماه که الیکشن کمپین را موچی دچی یک جمهوری دچی یک بهترین طریقه دبین عاقل دبین از منطقه چلاندیم چرا سیاسی جدوجهد بخیالیم زیاد وابسته دا گو الیکشن نموشه فقط که داشت تاریخ مو بگیم جمهوری پروسیس یا جمهوری عمل همیشه دمنه سوسایتیز منه مختلف اقوام این همیشه یک عملی جاری و ساری باید باشه مو شما در دوران یکونی ما یقین که ما خود مبعثت یک استودنتی طالب علمی سیاست در این دوران یکونی ما دوما بسیار چیزا را ما یاد گرفتیم و می رقم یقینا شما هم بسیار چیزا را در این دوران مو را یاد دادین و یک بلوک چیزا را شما از مو یاد گرفتیم این کترترین پختگی کامیابی در زی حواله مو شما صدها مجالس داشتیم بلکه صدها زیادتر مختلف قسم تنقید بحث گله گزاریا یک بلوک چیزایی که ضروری تنقید که شما مو کردین مو شما یاد گرفتی یک بلوک جایا کستا می رقم در گفت و شنید کستا شما از خود یاد گرفتی الیکشن بهانه بود مگر توسط ازی الیکشن مو سیاسی طور پر بسیار چیزا را آموختیم و بسیار چیزا را یاد گرفتیم اینی چیز را مو در من علاقه خو اینی را از اول اجتماعی بیداری یکونی ما را بسیار اهم خیال مونیم و یقینا اینمی چیز کستا باید جاری و ساری باشد خب الیکشن بسیار در خوب طریقه پیش بردیم بگو بدون کدام بدنظمی برادریا را زیاد کردیم دوستیا را زیاد کردیم یک بلوک ناراضگی را دور کردیم متحد کردیم هزارتاون را و می رقم رفتیم طرفی بلوچ پشتون بیلت دوستا روزی کی حساب مکد 7.5% ووٹ کم ووٹ نہیں تقریبا 3-4 پولنگ اسٹیشن ووٹ شیا سے کٹا پولنگ اسٹیشن کی ووٹ پایا اور مو قدر ووٹ برادرائی پشتون و برادرائی بلوچ از مو مورد دک ووٹ شی خو ووٹ رجای خو اهمیت بسیار خاص داره مگر این دوستی و برادری رو که ما جور کردیم این تعلق صرف رشت تاریخ نوم نهی صرف در بردون الیکشن تعلق نداره یقین که روز درنه اول نشاو وقتی که ما ختم کردیم پس میمادیم 6 بجه روز نامش نمیگرم شاید جذباتیش نباز یک از دوستای پشتون از ما دگانی قد از مشتد سنچی توخ کدوم تا نیش در دفتر تا نکدی گریه مکد ما اینی محبتا را گرفتیم در دوران یقین مونین که در این سوین و در اوسن تلفنایی که مایا میسیجیزی که مایا تمام مو چیز از دست بچه هر کمک کنجگشم تیار است هر گونه کمکی اخلاقی سیاسی و مالی کنجگشم تیار است مو اینی کامیابی را حاصل کردیم اینی یک مختصر از الیکشن پیش دوستا قسمی که گفتن 8 تاریخ کی نتایج اعلان مشود مردم خوشی مناو مکد بس شغالا پیدا شد پیدا مشه نمو من شاوتا مشه از پسی بویچله شغالا پیدا شد و اینالی ازی بعدش دی پیکارشی چیه
اینالی HDP باید اونو شاغله را روی شیره سیاه کنه روی مردم، روی عوام. حیثیت یک سیاسی جماعت کاری پارتیش میں نہیں، اگر کنجغیشم ناانصافی شده، اگر شاغله آمده، دوزی کده، ڈکیتی کده، قد رای شما مردم بازی کده، توهین کده قد رایشم، اینی کاری یک سیاسی کارکنه، اینی کاری یک سیاسی جماعت که او را در هر جای پس شیله نکنه، در هر جای کسته باید رسوا کنه تا ای فرهنگی دوزی، تا ای فرهنگی داندلی را در آینده دیگه کس سوچت نکنه که مو داندلی بتنی. چرا که داندلی زهر قاتل است برای جمهوریت. مو اینی کار را منی مزیبات، مو ایش آغالا را روی شیرم دلکشن کمیشن نمیلیم، دینی تب تروی انزی ترقم جلسات هم نمیلیم، ده جای نمیلیم. مو اینا را بے نقاب منیم و اینا را قدر مجبور کنیم که نه خودون چی گشته نتنه روی تا مردم هم نتنه. چرا اگر این کار نشد پس الیکشن مذاق جور بشه دیگه دفعه مردم از خانق چرا برشونه. اگر مردم رایشی جمهوریت اصل روحشی چیه؟ روحی جمهوریت، روحی مردم سالاری دنمزی است که نماینده مردم توسط خود مردم، انتخاب نماینده مردم یا انتخاب حکومت توسط یعنی عام مردم باید شامل باشه توسط ووٹ کو. وقتی تو توهین دمنه ووٹ ازی مردم کدی، وقتی تو توهین دمنه رای ازی مردم کدی دیگه دفعه او چرا شامل شونه؟ و خو مگه چرا ووٹ برم بیدم آخر شکسته شاو شغالا پیدا میشه و بخره چی فایده ای که ما برم بلا رقم مشه شونه. ای ترکارا جمهوریت را کمزور مونه، جمهوریت کمزور شد، پارلمنت کمزور میشه، پارلمنت کمزور بود عدم استحکام اقتصادی پیدا میشه. دنیا بلیزی اداره از ملک بس اعتماد نمونه، دنیا بس بزنس نمونه، دنیا اینجی سرمایه کاری نه، دنیا اینجی تجارت نه. وقتی که تمام چیزا فعلا نمو کار شده رهیه، وقتی که تمام چیزا نشد یک ملک طرف بحران موره. امروز اگر مو به حیثیت یک سیاسی جماعت ای گبارا در نفت از این مملکت خیال کده مگیم که اینجی باید اداره جمهوری مضبوط چنه، اینجی خد مردم کسا افراد باید نشنه. چرا اگر رایی رقم سلسله گرفتن نشد یقین کن چرا پورا پاکستان مگه که الیکشن شونه؟ چرا از این خاطر شونه که دنیا گرست است اینجا اینوستمنت نمونه، سرمایه کاری نه، دلار دا کجا رفته، بزنس نیا، کاروبار نیا، تمام چیزا کستا ٹپ منده. الیکشن کدو بمایی به این معنی است که دنیا یک نوع منتخب حکومت باید و بلیزو حکومت دنیا اعتماد کنه که نی برای یک 5 سال یک مستحکم حکومت هم ده. لحاظا بیا که دزی ملک سرمایه کاری کنی، بیا دزی ملک است تجارت کنی، بانک دزی ملک است قرضه ده بیتنی. لحاظا وقتی یک مستحکم حکومت نبود، مستحکم حکومت چی رقم جور میشه؟ مستحکم حکومت هو رقم جور میشه که رای مردم احترام شونه. بعد از رای احترام سیاسی جماعتای حقیقی سیاسی جماعتای زنا دمن پارلیمنت بوده مو رقم که قادر گفت بجایی که یک سیاسی کار کنه که از دوران استودنت لایف خو، از دوران طالب علمی خو تا امروز را دمن سیاست بوده، من سیاسی عمل بوده، او قانون سازی را مفهمه، او اخلاقیات سیاسی را مفهمه، او لبو لهجه سیاسی داره. باید این رقم آدم پارلمنت بوره. وقت او زمان مضبوط پارلمنت باید. اگر او پارلمنت با قول محمود خان چکزای منڈی باشه اونجی، سبزی منڈی یا مچھلی بازار باشه که در اونجی هر چیز خرید و فروخت باشه، پس چطور شده میتونه که در ملک استحکام باید؟ چطور شده میتونه که معاشی استحکام باید؟ فعلا خصوصا در حواله بلوچستان اگر رای مردم را خیال چشته نشونه، دا 15 روز پیش دکتر ماهرنگ کی برش داد نو ووٹ میخواست، یک چیز نمیخواست. چقدر مردم کنجغشی بود. اول غم و غصه در بنی بلوچستان است و تو سیاسی جماعتای بلوچستان کمزور مونی. تو دکتر مالک را در تربت و جای توسط پراشوتر یک بلوک مردم شاید بگویی پراشوتر چیه؟ کسی که توسط پراشوت اچانک از اسموت آمده شد اونو رو بگن پراشوتر. مثل که در اینجی تا شد، مثل که در اولما کستا در شکل زرق در چلی دود تا شد. هیچ کس نمیشناسه او کیه. یا کسی که خانهش در اول قره باشه، کسی که
در اونجی نه خانه شی باشه، نه مردم شی در اونجا باشه، نه قبیله شی در اونجا باشه. پس او چطور شده میتونه که شاوشو در PB 42 کس از 10,000 زیاد ووت بگیره؟ امروز دوستای BNP ما خوب میگفت باید این امروز شما اینجا جمع هستین، بسیار زیاد ببخشید. خالق صاحب گفت کرسی، ما گفتم مو خبری بو اندازه هر از بس قدر جلسات کده در اینجی در کرسی مو جای نموشدی. از این خاطر از اینکه تمام مدعک جای جمع شدی مفتی قالین کسا جای موشی. ما یقین داشتم که در کرسی مو جای نموشی، از این خاطر کسا قالین بندوبست کده. مو نیشنل پارتی والا دوستای ما گفتن که صرف همین نفرا باید دمزی علمدار روڈ 4 نوٹیبلز 4 محترم دمزی علمدار روڈ نام شبوگه خالی شناختگی ریلک و خالی بگه اینجی فلانی 4 نفره مگه مو قبول داره بورم می سیت استو. این نکنی چی مزاق است، چی مزاق جور کده این رقم کئی میشه دیگه. لہذا HDP به حیثیت یک حقیقی سیاسی جماعت یہ دیس نخورده خیلی. ما گفتم که نو منتخب MPA نو منتخب رکن صوبایی اسمبلی قادر نایل و خالق صاحب ما رفتیم در هر فورم رفتیم و انشالله ایره در هیچ صورت ایلننیم چی توسط احتجاج کو ایک پریشر اندختویا مگر امو هر رولی که الیکشن کمیشن هر رولی که سپریم کورت های کورت باشه مو تاخیر را از این 2 سیٹ خود دفاع منیم مگر بازم دونو منتخب نماینده خورا مو بلکه نه اینا را از دیگه جماعت ها که است ما میخواستم از تربت شروع کنه اینجا باید اینا نو منتخب نماینده های مویا حق از ناستا که دمنی بلوچستان اسمبلی بشه و دا اونجی دمنی هر قانون سازی عمل دا قانون ساز عمل کستا باید شریک باشه. دا صورتی دیگه برای آینده سیاسی جماعت ها کتترین کامیابی شی که کسی که تا چند دیر پیش کسی که تا 8 تاریخ پیش به حیثیت یک سیاسی جماعت هزاره دموکراتیک پارتی را متزلزل بود که یک سیاسی جماعت قبول کنه. امروز شما میگنین که 4 جماعت که بلوچستان را حقیقی نمایندگیش را قیادت منه او هزاره دموکراتیک پارتی، پشتونخوا ملی پارتی، بلوچستان نیشنل پارتی این کتترین کامیابی از موی به حیثیت یک سیاسی قوم. امروز بلوچستان تسلیم کرده که هزاره دموکراتیک پارتی یک حقیقی پارتی از این صوبه است. لہذا هر جد و جهد این لازم بود که یک امی رقم جلسه ده علمدار روڈ و یک امی رقم جلسه ده اینجی شونه تاکه قومایی که تشویش داره. ما این روزنا جلسه یکی در قسم زید دو چیزا میزه یاد ندارم چیز والا سیاسی چیزا مگم این روزنا جلسه یام و اون روزنا جلسه یام که در علمدار روڈ بود تاکه ما مرداباد بگیم و قوتا را و اشخاصا را که بله حق نمایندگی شما بله حق رای دهی شما شبخون زده این 2 جلسه از خاطر لازم بود که ما پیش شما باید توسط امروزه احتجاجی جلسه نامنظور بگیم برای نامنظور گفتم دیم و شما هم باید نامنظور بگیم که این داندلی زده الیکشن را که در آینده ای رقم خدازی مردم نشنه. لحاظا نامنظور برای جلسه هم دیم که شما رو بگیم بخشه شما ای نامنظوره. لہذا برای آئندہ لائی عمل مو دوشادوشی تمام سیاسی جماعتهای بلوچستان پیش بریم دی روزنا کامیاب ترین شٹر ڈاؤن فقط لوکل میڈیا نمگا انٹرنیشنلی کستا دا کوئٹا بعد از بسیار دیرا بعد از بسیار سالها مردما یہ قدیس کامیاب ترین شٹر ڈاؤن اور حتی که دمنے کوچه و پس کوچای هزار ٹاؤن علمدار روڈم رسیده بود مردم تمام شتر خود داون کرده بود تا کرده بود احتجاج چیم شامل شده بود. قیادت پذیره اینی 4 جماعتی پارتی ها مکرد که یکشی نماینده اینی نماینده سیاسی جماعت شما هزاره دموکراتیک پارتیه و می رقم برنامه بعدی که داده مشه ممکن در پایجام باشه در پورا بلوچستان. دیروز نه شتر داون فقط در کویته نبوده بلکه در پورا بلوچستان بوده. در 10 تاریخ انزیما قیادت دی از 4 جماعت
फैसला कदा कि कटतरीन रैली दबैन कोयटा सिटी दबैन इशार की क़यादत ज़ोरा खालिक हज़ारा साहब, अख्तर मेंगल साहब, डॉक्टर मालिक साहब व खुदी महमूद खान चकजई मुना दाखिल जलसा मुशा दिगर मो इमरोज शुभम गुजारिश बुनिम की हर कदमशिम वसाइल दरे नच कदमशिम की शिरकत में तनिन द तादाद ज्यादा शरीक शुनिम ताकि उन जिमो निशान द बेतनिन कि मो दमने को टामु रकम के इलेक्शन पेश मुगफ्ती कि मो 25% 25% स्टेक होल्डर ही सियासी az इशार अस्तिम अमुम रोज तादाद अजमो दई तादाद बायद दबने हर दरने मुबाशा व अमु रकम दरोज यबदा तारीख दबने जू रैली मुबाशा तामु 25% ताकत खुरा वाकई निशान द बेतनिन इंशाअल्लाह की शुभ दउजी मायद दिगजियात द हवाले अजी दूसीट की अमानत तशमो मर्दुमा अमानत अजी दू हल्का अज अवाम जमने जी हल्का की हर कसी की मिशा बलोच पश्तून दोस्ता गुफ्तन मो पेशी बरदराई मसीही का सवोट पास्तोर अफ्तेम कदम बोम कारी कदा मोक बरदराई कींजे तादाद कम ज्यादा बरदराई हिंदू बुदा खजमो हमकारी कदा पंजाबी सिंधी हर कसी की बुदा ये अमानत थी अजी मर्दुम सही ये अमानत थी अजी सियासरा की दिन दौरान यकुनी माँ हमेशा द हर जाय बुदा अजी जवाना अस्ता व खसूसन बुजुर्गाए अजी दू इलाका अस्ता ये अमानत रहा तयश सूरत कंप्रोमाइज न मन कंजरेशी ताखिर द हर तरीका अमी 5 रोज की मुसलसल एहतजाज इनमें रकम कानूनी टीम व मुसलसल द जो जहद अस्ता दबले अजी दू सीट कस्ता अगो किस्म कंप्रोमाइज न मिशा बिस्यार जाता तशक्कुर सलामत बाशिन در منتخب نماینده در لیزده الکشن جمهوریت پیشب خون قمای گل تشکری دامنم از اهلیانی کویتا شهر پی بی 42 که دیروزنا شटर डाउन را भरपूर कामयाब कदक वक़्त हकीकी नुमाइंदाई को इजहार यकजहती कद ओमाई गुल सियासी मर्दुमा सियासी नफरा व सियासी जमाता अज रोज़ी अव्वल बरे इस्तेहकाम व मजबूती असी मुल्क जद्दोजहद कद कोशाबुद व इमरोज हम कोशायाब व शमो बाज़ इद्दत दोस्ता हवाले तजावुरात शटर डाउन व पाया जाम शायद सवाल दस्ता बशा कि ई मसाइल दांदली के साथ शटर डाउन या द पायजाम से ताल्लुक दरा कौमाई गुल बिल्कुल ताल्लुक दरा वो पार्लिमान वो मरकज सियासत की सूबाई असेंबली कौमी असेंबली नाम ददा मुशा असमने अजू जुमला मामलाती जिंदगी अजमो शुमो तयन मुशब वहाँ अगर मने अजू मरकज अगर मने अजू असेंबली गैर मुंतखब शुदा नफरा बोरा शुमो फिक्र कनिन की मसाइल इख्तिसाद मसाइल अमन अमान मसाइल माशी इस्तेहकाम मसाइल मुल्की इस्तेहकाम चंदीन गुना ज्यादा मुशब लिहाजा तवस्सुद अजीम बाज मो कोजा साहब हम गुफ्तक मो द सुबना रैली जलसा की तसलसल द तवातुर इदामा दरा रुई बरुया रो ऑफिस मने अजू द तादाद ज्यादा शिरकत कदा सबूती कौम दोस्ती खुरबिदन दही मजल मा दावत में दुम चेयरमैन हजारा डेमोक्रेटिक पार्टी व नुमाइंदे हकीकी पीपी चिल्दू मोहतरम जनाब अब्दुल खालिक हजारा द भरपूर तशवीक शुम कौमाए गुल बिरादरा मिना की दपस पुष्ट ऐसा है ना गुजारिश मुशा की बायन बिशन जायस्ता दांदली ज़दा इलेक्शन नामंजूर नामंजूर जमहूरियत पेशब खून गैर मुंतखब नुमाइंदे मुतनाज़ा इलेक्शन पैराशूटर तशक्कुर कौमा
माशाल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा इजाज़त ख़ाहरा मादरा मुइसफिदा बिरारा जवाना یک جهان تشکر رستق تک شما بسیار مهربانی که در این روزنا احتجاجی جلسه که در تعدادی کٹا که از مو شرکت کردین یک جهان تشکر از شما. دوستا الیکشن کی وقتی مایا عموما مردم در یورپین ممالک د ممالکی کی بسیار سیویلائزد با تهذیب و با تمدن است، سیستم داره، نظام داره، همیشه باعث رحمت ثابت میشه. الیکشن را باعث رحمت موگا بخاطر ازی که اگر نمائندائی شی، اگر حکومت چی سابقہ 5 سال کردار ادا نتنستا، صحیح ڈیلیور نتنستا، صحیح خدمت مردم نتنستا، اقتصادی ملک را صحیح نتنستا، اقتصادی صوبر صحیح نتنستا، روڈ سڑک ڈیولپمنٹ ایجوکیشن تعلیم اگو چیز اگو چینجز نم دا بس احتساب ظلمونا کی برادر دیگه تو حق نداره که برای حکومت بھائی و بالکل امیتر سابقہ حکومت چی اگر واقعا خدمتی عوام را کددک واقعا دا مختلف شعبہ های زندگی قوم را پیش بردد، ملک را اقتصادی طور پر خوشحال اشتد، اسٹاک ایکسچینج مضبوط شدد، ڈالر شی مضبوط شدد، ریزرو شی مضبوط شدد، بس ازو بعد او امو نمائندائی سابقه خورا دوام می دیا، واپس موڈ می دیا، واپس میرا وہی رموگا کہ باعث رحمت استا کہ یک تبدیلی خوشائن تبدیلی مایا یا تبدیلی مسابقہ نمائنداش کی کارکردگی سے عوام مطمئن مجھے عوام امور واپس میرا. لیکن بدقسمتی مردم سیم دنیا چی استا و سیم خسن دنیا و خصوصا مردم ازمو دمابین خانہ ازمو کستا ای باعث زحمت جور مشنا بجائے رحمت جور شنا فرض مال دینیم دنیا مو دم ستوغنیم کی بجائے رحمت چنا کہ عوامی نمائندہ عوام را مردم را رق رائے دہیشی تسلیم شنا قبول شنا اورا نمائندگی بھی دیا این جی یک زحمت دیگر میرا مندزنا یک پیراشوٹر یا یک ٹھیکیدار یا یک مواد مخدر فروش اورا میرا دبری مردم مندزنا تاکہ مردم وہی یک زحمت جور مشا بجائے کی رحمت چنا یک زحمت برای مردم جور مشا کی بدقسمتی نمی ہے کہ پسماندگی از موز تمام کٹا وجہ شممی ہے کہ حاصل حقیقی نمائندر تو نہ ملی فیک نمائندر جعلی نمائندر تو چیز میں دی چانس میں دی و دمابینی 5 سال دمابینی کوئٹہ شہر وہ صورتحال رو پیدا کن منا کہ وہ صورتحال ازوبات برائی سنبال شدو نہ بشا و یکی تر صورتحال کی کوئٹہ رمو سن طرفی خوبصورتی مبرم سن طرف اتحاد و یک جہتی مبرم امن محبت بھائی چارر نارش مزنم تمام دوستیاں ازنار زیادنم وہی تر نفرا کی وقت مایا ای نفرا باعث زحمت ازی خاطر جور مشا کی شار را تمام صورتحال چر خراب منا ترقیش خراب منا سن طرفی کھنڈرات مبرا و فاصلہ دا مابین قوما و دوستیائی مردم را فاصلے زیاد منا وازی خاطری باعث زحمت مشا و بالکل امیتر بدقسمتی دا مابین مردم ازمو ہمیں مروز ما بودی مگر واقعا عقل و شعور بشا اگر ضد و بغض و انا نباشا مو خود هنوز در خلاف نگو که دو جلسه خواگو یک لفظ نگفتیم لیکن ما باوجود ازی ما ایران استم که بابا چقدر مسائل سایکولوجیکل داره تو چقدر مسئله روانی داره تو چقدر بغض و کینه و عداوت داره کدی ایچ ڈی پی که تو خوشی که یک غیر کامیاب شنا و ما کامیاب نشون و ما توغنم سن خواهرای خو مادرای خو سن بزرگای توغنم که برای خدا امینا دا گجا بورا امینا روز ددانی دروازه زود دا نمروز بورا دا چاکی بورا دا گجا بورا از گجا پیدا کنا او خوب پول دا پیسه دا امدا او خوب کمایی قدم مورا از طرف از مو امدا او برادر جو بالا او را ورده حالی ما ایرانیم که مردم برای پاسپورت خو برای شویزر مسائل خو
ریزه مسائل حالانکه کٹا گوار دوستای من گفتن صرف از این خاطر که بس زحمت جور مشنا و امزو دوستایی که کدزمو بجایی که امروز تمام دنیای ظاهر یکجهتی مونه مطلب محمود خان چکزی ریزه نفر نیا که تمام تر کچی اختلافات هم کدیم د بسیار د شایسته طریقه کدیم لیکن امروز رو نام شمره میگره که حق تلفی ازی مردم شده اینال دیگه از روگو گوش کن امروز سردار اختر منگل دوازه الفاظ د تلویزیون مگا که ازره مردم را حق شده از گرش د زور گرفته دوزی شده از گرش گرفته دمصد برای حق تو تمام کوئٹه شهر آواز بالنا که کدزی مردم ناجایز شده تمام بلوچستان آواز بالنا تمام میڈیا سراسری جهان آواز بالنا که یار جمع غفیر مردم کدزی استا ما مردی کم گیم که اردوشی که و سیٹایز مور برده چی سمت چیه سمت گرگیجا چی نام دیگه چیه زرک چی زرک استا اردوشی چیلنج منیم که اردوشی نالی بگه ما حکومتم هم دیم پولم داریم پیسام داریم اینمی تر کٹا ترین مجمر بلگنا کوئی کنا مردم خدا و راستی کر چاولم بھی دے گا کس بای آلی کم از کم موزی دوستای خمگی امزی علماء کرام خمگی که تو خو نبرده تو د جنگ نی تو دیروز د خلاف از مو چیز چنگاو بودی تو کونا چیز را کونا قصه را چربال کردی تو خو بیا تو خو اعلان کردی که ما د ضد د خلاف داندلی که است ما جلسه منو ما خو از تو درخواستی داشتم که تو امروز کمک از ما جور میشی پشت و پناهی از ما جور میشی وقت از ما ساعت میدی لیکن تو نمیدی و این بدبختی زحمت که من میگم جور میشه که موره که دیگه ما دور مونه لیکن نه اکثریت مردم آذرا امروز یک جای است امروز د حمایت سیاسی پارتی خواسته و اینمی برده انشاءالله تعالی اینمی نیت و برکت شم ما خدا گواه است ما د یقین مکیم انشاءالله تعالی که برده شمویا برده از مظلوم از جد و جهد والا مردم آذرا و کسی را برده نمیکنه از گرشد در روز د الکشن هر منتخب نماینده متنازع الکشن اینا لی پیراشوتری که مو میگیم منده اینا د زوری چیز مایا اینا مو فرهنگی که مو جور نیم کلچری که مو جور نیم کلچری پیراشوتر خطرناکه مو ایرا رت ازی خاطر منیم که کلچری پیسا و پیراشوتر و خصوصا ما این دفعه دیدم الکیز من نوشتد شما باور کن برادرها هر کسی که بسیار مردم مهمت تمام شد پیسه میخواست اوٹ خود پیسه مگست بگیر ما قسم مخورم که ما یک ووٹ د پیسه نخرید غیر منتخب نماینده غیر منتخب نماینده مگوش زرک که است اینی قس پیسه میده ما افتون بور تا چخص وستره ایرم که یک 2000 تو این مزار خریده ایر ده پیسه خریده آدم نداره خدا و راستی نداره یک کس مندوخیل تمام شمور روڑ داده ایر وڑی داده یک چند نخانه مندوخیل بود بس یک کلچر را ما افتون ما من آزره خونه میلون آزره از ما یک باشعور وقتی که ما میگیم یک شناخت خوب داره مردم آزره از ما یک شناختیه که بسیار ایماندار مردم است یک شناختیه که بسیار صاف سوترا مردم است یک شناختیه که بسیار زیاد در سپورتس بازیگر تمام چیز تیزی بسیار خوب است یک شناختیه که مخلص بسیار مخلص مردم است و یک شناخت دیگه این است که ووٹ سودانه پیسه گرفته ووٹ خیلی مردم سودانه غیر منتخب نماینده جمهوریت پیشرفت خون و این کلچر پیسه را اگر ما در مابین مردم ما آورده صبح روز در مابین کوئٹه شهر مابین بلوچستان مابین صوبائی حکومت مافیا راج مونه مافیا اینا بچائی که قانون سازی کنه برای استو ڈیولپمنٹ کنه اینا برای زیمونه که ما سمگلینگ خود چطور کنم ما ٹیکداری خود چطور کنم ما لوٹمار چطور کنم سڑک جور مشه نشنا بلڈنگ جور مشه نشنا پیسه ما کمایی کنم یک آدم تردانم خدای تو سری آدم را در لرزه میرم مگه 1 ارب روپیه خرج مونه 50 کروڑ روپیه خرج نه بابا تو از کجا مونی از کجا پورانی 50 کروڑ روپیه
امزو خاطر است که اردو نماینده شم امروز یک شناخت خوب که پیدا کرده ایه که در مابین بلوچستان اگر اگو دو نماینده کار کرده صرف دو نماینده ام پی ای گفته وزیر اعلی هم گفته وزیر اعلی را جام کمال را گفته که ڈاکٹر مالک را اگر در مابین وزیر اعلی اگر اگو کس کار کرده خوینی اردویا اگر در مابین ام پی ای وزیرا اگر اگو کس کار کرده دو بچه ازرای ایم شناخته دادلی زده الیکشن جمهوریت پیخ شبخون درد منتخب نماینده متنازع الیکشن اینالی برادرها مو رای گرفتیم که از مو داندلی شد که از مو بددیانتی شد که از مو بے ایمانی کرد که از مو کرد لیکن مو راها بسیار زیاد داریم یک گپ واضح بگیم که بسیار زیاد دا آئین و قانون پاکستان دا دایره آئین و قانون پاکستان منده ما تظاهرات خمونم ما پروتست خمونم ما رای قانون میگیرم ما دلتار دروازه شتک خمونم ما پیش مورم ما تمام شد د دایره قانون و آئین پاکستان منده مایی کار نمونم که مر اجازت داده دادلی زده الیکشن بسیار خبال کنه جواب بدین غیر منتخب نماینده غیر منتخب نماینده اینالی اگو کس را اجازت نیست که اگو ایتر ناره یا شوار ده که او شواری مردم حاضر نباشه و شواری هزاره دموکراتیک پارتی نباشه و نه دو نمایندهشون باشه مو هر او را پیش مبریم مو دوستارم مگیم مو قومارم مگیم مو خواهرارم مگیم که باور کنین از خاندان خودون مو از تمام سیاسرای مو خوارای مو دخترای مو نمیچ کارچن ششتیم از تمام مو دمسد دبلی روڑایا دبلی امجی ششتا بسیار عاجزی و بسیار یک جمهوری طریقه یک پارلیمانی طریقه احتجاج خود ریکارد منیم و انشاءالله تعالی دیگر راه نیا تاکہ احتجاج نکدیم دیگر راه نیا احتجاج راه را پیدا منا راه خبلت مشا و دنیا دمسد من کرنا کی کدزی مردم ناجایز مشا پیراشوٹر هم مجبوره کی امو پرمر پیراشوٹر چیز درا مرجم کدا واپس دار جای که امدام زونش واپس غیر منتخب نماینده پیراشوترز مادرها خواهرها برارها جد و جهدشون زیاد بوده کوششایشون زیاد بوده کمکشون زیاد بوده یاریشون زیاد بوده همکاریشون زیاد بوده کم دیگه میخوایم آلی مو تکیه داریم برای شما آلی جد و جهدی از مو را کامیاب مونین شما مونین صرف همیه که نماینده اختنا نیلین ما نمگیم که یعنی قصد جمع غفیری نال تمام شمورین لیکن زمانی که کال دادیم شما را کوی کدیم شما را مهربانی کنیم چون خودون ما مستیم تمام لیدرشپی پارتی موجود است در مابین زو که در پیش سیال قوما کم از کم مو پس نمنیم که یارم مو از میدو توتا کدیم یا مو احتجاج نتنستیم مو تظاهرات نتنستیم مو برای حقوق و آواز بال نتنستیم اینی را تمام مو باید که یک جد و جهتی خاص چند روزه انشاءالله تعالی چند روز است ای جد و جهد ال تعلق میگیره در شما که شما هم کاریشون بودین انشاءالله تعالی ما بریزی ایمان دارم که حق دا حقدار ملاو مشنا جنگی باطل و حق و باطل جنگ شکست از روز اول بوده لیکن آخریش بردوست